بسم الله الرحمن الرحیم. به چینل مکنیت با ما سمیع آسمان خوش آمدید. قرار وعده امروز کتاب دوینگ مت with پایتون آغاز میکنیم. اگر شما این کتاب تا هنوز دانلود نکردین حتما دانلود کنین از ویدیوی قبلی که من برای شما لینکش گذاشتم و در این کتاب میبینید که بحث‌های بسیار زیادی را ما و شما کاور خود کردیم که اولین بحث ما بالای working with numbers خود بود انشالله و موضوعات بسیار زیادی را از این بخش فرا خواهیم گرفت. شما به این شکلی که ما کتاب درس میتیم در ویدیو اگر دانلود کنین و پیش خود مطالعه کنین یک نتیجه بسیار فوق العاده را به دست خود آوردین و به این شکل شما چیزای بیشتر و بیشتر خود یاد گرفتین. البته درسایی که در ویدیو کار میشه عملی کردنشان 100% ضروری است. اگر شما به جای مشکل داشتین در این بحث ها حتما در چینل یوتیوب ما یک پلیلیست دیگه بلان پایتون توتوریال داریم و در اینجا به طور کامل پایتون آموزش داده شده از اولین درس تا اینستالیشن پایتون متغیرها میبینید که تنظیم آیدی ها و به طور کامل پایتون درس داده شده. به هر قسمتی که شما مشکل داشتین اینجا کار کنین. مثلا به دیکشنریان مشکل دارین این ویدیو رو تماشا کنین یا یک قسمت دیگه از فانکشن ها یاد ندارین یا وایل لوپ یاد ندارین حتما ویدیوش رو اینجا تماشا کنین و مشکلات خود هم رفع کنین. در این بحث گفتم که عملی کردن بحث ها بسیار مهم است. ما در این ویدیو از جوپیتر نوتبوک استفاده میکنیم. شما اگر جوپیتر نوتبوک انستال ندارین میتونین که از آیدی آیدل استفاده کنین که وقتی پایتون انستال میکنین به طور اتومات بر شما آیدل اینجا انستال میشه. این هم یک آیدی بسیار خوب است. شما میتونین که از این آیدی هم راحت استفاده کنین. خب اگر انستال کردین جوپیتر نوتبوک استفاده کردن از جوپیتر نوتبوک به مراتب بهتر است. اینجا آیدل هم باز شد. شما میتونید از صفحه آیدل بسیار راحت استفاده کنین. شما میبینید که من اشتراک کردم میتونم هلو ورد و بر ما راحت کار میکنه و به این شکل که ما در جوپیتر نوتبوک کار میکنیم شما میتونید در آیدل کار کنید. خب بسم الله الرحمن الرحیم شروع میکنیم. بس امروز ما بالای بیسیک ماتماتیکال اپراتورز هست و شما میفهمید که از پایتون میتونین که به شکل یک ماشین حساب بسیار قدرتمند ولی ساده هم استفاده کنین. شما میتونین به شکل بسیار ساده از پایتون استفاده کنین. من از یک ماشین حساب مثلا میگم که 2 جمع 3 بر من نمایش داره میتونه که 5 است یا 3 جمع 7 و میتونین که عملی تفریق با اپراتور تفریق انجام بدین. مثلا نوشته میکنم که 100 منفی 75. خب عدد اشاری هم میتونین که در پایتون 3 بسیار راحت امروزشان کار کنین. به طور مثال 3 جمع 1 جمع 3 اشاریه 5 در ما 4 اشاریه 5 بدون کدام ایرور در پایتون 3 نمایش میتم یا منفی 2 اشاریه 5 جمع 3 و می ترتیب شما از اپراتورهای جمع تفریق با اعداد اشاری و اعداد تام میتونین که بسیار راحت کار کنین. به خاطر ضرب از اپراتور ستاره استفاده میکنین یعنی شیفت 8 برای شما اپراتور ضرب به وجود میاره و با این اپراتور میتونین که ضرب انجام بدین. متوجه باشین به خاطر ضرب کردن از اپراتورهای مثل x یا نقطه به هیچ وجه استفاده نکنین چون اینا را پایتون نمیشناسه. فقط از اپراتور ستاره استفاده میتونین کرده که به معنای ضرب است در پایتون. به این شکل به اعداد اشاری هم 3.5 ضرب 1.5 بسیار راحت میتونین که ضرب کنین. خب به خاطر تقسیم شما فقط یک اپراتور دارین که همی علامه تقسیم است. مثلا 3 تقسیم به 2 1.5 یا 4 تقسیم بر 2 میشه 2.0 و می ترتیب تمام اعداد. خب در پایتون یک چیز دیگه جالب است ای است که اگر شما فرضاً 7 تقسیم به 5 کنین بر شما یک عدد اشاری میکشه ولی اگر 7 2 علامه تقسیم بدین باز 5 بدین این بر شما همون قسمت اشاری از این را ایگنور میکنه یعنی که بر شما عدد راوند هم میکنه. اگر نشه کنم که 9 تقسیم بر 5 بر ما مطمئن 1.8 عدد اشاری میده ولی اگر 9 را تقسیم به 5 کنم بر ما فقط 1 میکشه کی در اصل همون فقط بخش صحیح از این میکشه و بخش اشاری از این کاملا ایگنور میکنه. پس 2 دانه تقسیم این علامه هم بسیار کارا است در برنامه واقعی. این بر شما
قسمت اشاریه یک اصل تقسیم ایگنور میکنه و فقط قسمت صحیحش بر شما نمایش میده. به می ترتیب میتونم مثال دیگه هم 11 تقسیم به 3 هم نوشته کنم که 3.6 هست، ولی 11 دو دفعه تقسیم به 3 ای بر شما فقط قسمت صحیح از یعنی 3 را میکشه. بعد از این اپراتور مودولو یا مود است که شما میتونید که مود یک عدد با این اپراتور محاسبه کنین که شما میفهمین که در پایتون علامه فیصدی علامه اپراتور مودولو است. به طور مثال داشته میکنم که 9 مود 2 بر ما جواب 1 است. یعنی چی؟ یعنی که 9 را میگیره تقسیم به 2 میکنه، باقی مانده 1 میشه. 4 ضرب 2 8، باقی مانده 1. اپراتور مودولو بر شما باقی مانده را میکشه، باقی مانده از این مساوی به 1 میشه. یا اگر 5 به مود 2 پیدا کنیم بازم با جواب از 1 باشه چون باقی مانده 1 است. اگر 4 به مود 2 بکشین باقی مانده از این 0 است. به می ترتیب 8 به مود 3 باقی مانده 2 میشه. پس شما از ریاضیات میدانید که اگر یک عدد n داشته باشین و مود از را بکشین، یک عدد مثل 0 1 2 3 تا به n منفی 1 خواهد بود، یعنی خود n در بر نمیگیره تا به n منفی 1 به وجود میاد. مثلا اگر من مود 5 بکشم، مود 5 سطحی است از اعداد 0 1 2 3 و 4، نه خود عدد 5 که در کل از اینا 5 عدد میشن و خود عدد 5 در بر نمیگیره. یعنی باقی مانده تقسیم یک عدد بالای 5 یا 0 میشه، باقی ماندهش یا 1 یا 2 یا 3 یا 4، باقی ماندهش 5 نمیشه. به همین ترتیب اپراتور نما یا توان در پایتون 2 ستاره است، مثل که اپراتور ضرب 1 ستاره بود، اپراتور نما 2 ستاره است. مثلا میگم 2 به نمای 3، 2 به نمای 3 8، یا میتونم بگم که فرضاً 3 به نمای 2 یا 3 مربع مساوی میشه به 9. به می ترتیب شما میتونید که حتی اعداد اشاری را هم در نما بالا ببرین یا یک بالا ببرین. نشان کردم میتونم که فرضاً 12 به نمای حتی یک عدد بزرگ یا 13. شما برای شما جواب از این را به طور راحت و بسیار سریع پایتون محاسبه میکنه. شما به این شکل میتونید که جذرهای اعداد از طریق نما به دست بیارین. گفتم که شما میتونید اعداد کسری هم یک عدد به نمای یک عدد کسری هم بالا ببرین. مثلا میخوایم عدد جذر 3 محاسبه کنم، نشان کردم میتونم که 8 جذر 3 8 مساوی میشه به 8 به نمای 1 بر 3. در اصلی به معنای جذر 3 8 میده و جذر 3 8 دقیقاً که 2 است، یا جذر 2 4. جذر 2 4 یعنی که 4 به نمای 1 بر 2. شما میتونید که جذرها را هم به شکل محاسبه کنید. موضوع بعدی که باید در اینجا در موردش صحبت کنیم تقدم عملیه ها است، یعنی که کدام عملیه ها در این عملیه که ما براتون نشان دادم کدامشان تقدم بیشتر دارد. در خاص باید بگیم که ما عملیه های جمع، تفریق، ضرب، تقسیم، نما اینجا خواندیم و این عملیه ها را شما این اپراتورها را تا این قسمت کار کردیم. حالا میبینیم کدام از اینا اولتر اجرا میشن. خب نشان میکنم که 5 پیش از اینکه این گپ بر شما بگویم بالای پرانتیز هم باید صحبت کنم. مثلا نشان میکنم 5 جمع 5 ضرب 5. شما از ریاضیات میدونید که اول باید حاصل ضرب خلاص شود، یعنی تقدم عملیه ضرب بیشتر از جمع است، یعنی اول 5 ضرب 5 میشه، 5 ضرب 5 25. بعد از اون جمع 5 دیگه میشه که بالاخره نتیجه هرچی میشه که 30 میشه. بله، و اول عملیه ضرب اجرا میکنه، بعد از اون عملیه جمع. اگر من این مثال اینجا کپی کنم و از پرانتیز استفاده کنم، یعنی از قوس ها استفاده کنم در این قسمت، حالا شما ببینید که جواب از چی خواهد بود. ببینید که جواب از 50 است، به خاطر که پرانتیز یا قوس ها تقدم بیشتر نسبت به ضرب داره. اول 5 جمع 5 میشه که 10، بعد از 10 ضرب 5 میشه که 50. پس در پایتون هم پرانتیز تقدم بیشتر نسبت به ضرب داره. پس در این قسمت یک عملیه دیگر را هم به نام پرانتیز ما اضافه میکنم. خب در تقدم عملیه ها به ترتیب قسمی که من نشان میکنم، اول پرانتیز یا قوس ها تقدم داره، بعد از قوس ها عملیه نما تقدم داره، بعد از او علامه ها تقدم داره، مثل علامه منفی مثلا علامه منفی تقدم داره. شما ببینید در عملیه ها و علامه ها یک فرقی است.
مثلا نشون میکنه منفی 2. این منفی علامه 2 است، یعنی منفی علامه 2 میشه. یا اگر نشون میکنم که مثبت 2، این مثبت علامه 2 است. پس مثبت نسبت به دیگه عملیه ها یا منفی تقدم داره. شما دقت داشته باشین که مثبت با جمع فرق میکنه و منفی با عملیه منفی فرق میکنه. این منفی 2 علامه منفی است، ولی یک منفی 2 اینجا منفی عملیه 2 است. درست؟ مثل که جمع و مثبت فرق میکنه. مثبت 2 اینجا مثبت علامه 2 است، ولی اگر نشون کنم که یک مثبت 2 اینجا مثبت یا جمع عملیه 2 است. پس اینا فرق میکنن. اینجا عملیه علامه منفی تقدم داره. علامه منفی 2 در حقیقت یک معنا میده که من نشون کنم که منفی 1 ضرب 2. منفی 2 در اصل یک معنا میده، یعنی که منفی 1 ضرب در 2. پس علامه منفی تقدم بیشتر از دیگه عملیه ها داره. بعد از علامه منفی عملیه های ضرب و تقسیم تقدم بیشتر دارند و بعد از اینا عملیه های جمع و تفریق تقدم بیشتر دارند. به همین ترتیبی که من اشاره کردیم عملیه ها در پایتون تقدمشان تعریف میشن. خب بیاین یک مثال نشه کنیم. نشه کردم میتونم مثلا 5 منفی 2 ضرب در 5. کدام عملیه زودتر انجام میشه؟ مطمئنا که ضرب. و جواب از این منفی 5 است. این شکل با پرانتز را نشه کردم میتونم که 5 منفی 2 ضرب 5. اینجا اول پرانتز انجام میشه و اگر ما یک عدد به شکل نمایی نوشته کنم، مثلا 3 به نمای 2 منفی 5. اینجا شما اشتباه نکنین که در نخست عملی نما خلاص میشه. اول 3 را مربع میکنه پایتون، بعد از اون برای 5 تفریق میکنه. اینطور نیست که 2 منفی 5 شود. درست؟ پس اینجا جواب از این 4 میشه. امیدوار هستم که تا اینجا یک چیز یاد گرفته باشین. با ما باشین و بیشتر از اینا یاد بگیرین. تشکر.